درود به همه دوستای پر انرژی و قبراق کانال تنتنانی. برنامه امروزمون دوستان یه کمی متفاوته. معطلتون نمی کنم. اما قبلش اگه هنوز عضو این کانال نشدین دکمه سابسکرایب رو بزنید تا بریم سر اصل مطلب. دوستان امروز چند تا ترفند ساده براتون دارم که از پرخوری و در نتیجه از چاقی پیشگیری میکنن. میشمریم. اول اینکه خریدهای لازم خونه رو در حالی انجام بدین که کاملا سیر باشین. مثلا بعد از صرف یک صبحانه کامل. وگرنه موقع عبور از کنار شیرینی فروشی ها و فست فود فروشی ها وسوسه میشین که دو حالت پیش میاد. یا همون لحظه با مقدار زیادی کربوهیدرات و چربی از خودتون پذیرایی میکنید، یا اینکه به جای خرید مایحتاج ضروری خونه سبدتون رو پر از خریدهای خوشمزه غیر ضروری میکنین. اول چشماتون رو سیر کنید، بعد شکمتون رو. چطوری؟ تو وعده‌های اصلی خصوصا شام به جای بشقاب‌های بزرگ از پیش دستی‌های کوچولو استفاده کنید که سریع پر بشه. اینجوری چشم گول میخوره و با دیدن پیش دستی پر از غذا همون رو کافی میبینه و شما با مقدار کالری کمتر سیر میشید. تمام. کیا برای لاغر شدن وعده صبحانه رو حذف میکنن؟ این بدترین ظلمیه که یه آدم چاق به خودش میکنه، چون موتور چربی سوز بدن بیشترین فعالیتش رو از اول صبح شروع میکنه و اگه بهش بنزین نرسونیم اونم خاموش میکنه و چربی ها و قندا یه دل سیر استراحت میکنن. نمیدونم این طرز فکر غلط رو کی باب کرده که صبحونه نمیخورم، من رژیمم. این عالیه که ما نوشابه رو از برنامه غذاییمون حذف میکنیم، اما به جاش انواع و اقسام آب میوه ها رو هم با این بهانه که سالم و طبیعی هستند سر نکشیم. نوشیدنی های شیرین حتی اگه آب میوه های دستی هم باشن بازم سرشار از قند و به شدت چاق کننده هستن. پس اگه میخواین چاق نشین حواستون به مصرف بی‌رویه آب میوه هم باشه. بهترین نوشیدنی موقع تشنگی فقط و فقط آبه. بله، آب. چقدر مزه میده غذای مورد علاقت رو همزمان با دیدن سریال مورد علاقت بخوری، نه؟ حالا ایرادش چیه؟ تا به حال شده بعد از پایان غذا با صدای بلند بگین اصلا نفهمیدم چی خوردم؟ طبق تحقیقات انجام شده موقع غذا خوردن هیچ کار دیگه‌ای نباید انجام داد. نه تماشای تلویزیون، نه چک کردن موبایل و نه جواب دادن به ایمیل های عقب مونده و چون مانع از تمرکز روی غذا خوردن و در نتیجه مانع از دریافت به موقع پیام سیری توسط مغز میشه و تا به خودمون بیایم میبینیم یه عالم غذا خوردیم اما هیچی ازش نفهمیدیم. پس عدم تمرکز باعث پرخوری و نهایتاً چاقی میشه. شاید بارها این جمله رو یا گفتیم یا شنیدیم. به قدری گرسنم که میتونم یه گاو درسته رو قورت بدم. بله، خیلی از ما وقتی تصمیم به رژیم میگیریم تو روزهای اول در مقابل خوردن به شدت مقاومت میکنیم. البته نه از راه اصولیش. اینه که وقتی معده برای یک مدت طولانی خالی و گرسنه میمونه به دو روش مانع از سوختن چربی میشه. از یه طرف چون بدن دچار کمبود کالری میشه سریعا دستور ذخیره قند و چربی رو میده. به قولی فکر میکنه دچار قحطی شده. از طرف دیگه آدم بعد از ساعات طولانی گرسنه بودن موقع غذا خوردن چنان عنان اختیار از کف میده که به سرعت نور هر چه رو توی ظرف غذاست میبلعه و در واقع تا مغز سرش رو به جنبونه که کی پیام سیری رو صادر کنه معده با حجم زیادی از کالری انباشته شده. ریزه‌خواری ممنوع. میل به خوردن حتی وقتی گرسنه نیستیم تقریبا تو همه ما وجود داره. پس هر وقت دیدین که هی دلتون میخواد به هر چی میبینین ناخنک بزنین، اول از همه اونو از جلوی چشمتون دور کنید و بعد بلافاصله یک آدامس بجوید. این کار حداقل تا وعده اصلی غذا شما رو از ریزه‌خواری نجات میده. دوستان جان، این مطالب تنها جنبه اطلاع رسانی داره. از این رو
توصیه پزشکی تخصصی تلقی نمیشن و نباید ما اونها رو جایگزین مراجعه به پزشک جهت تشخیص و درمان بدونیم. از همراهی همه شما مهربونا صمیمانه سپاسگزارم. دوستان اگه اولین بار با ما همراه شدین لطفاً با سابسکرایب کردن کانال تنتنانی کانال خودتون همراه همیشگی ما بشید و اگه برنامه ما رو پسندیدید پس لایک رو فراموش نکنید. خوشحالم میکنید اگه نظرتون رو راجع به این برنامه بنویسین. دوستتون دارم.